دوستان خوب من سلام، وقتتون بخیر باشه. امروز هم با یک غزل در خدمت شما هستم از کتاب همان گناه همیشه استاد بهروز یاسمی. غزلی با عنوان آتش خشم و جذبه چشم. چشم مستی که مرا شب همه شب مینگریست، صبح دیدم که به اندازه یک ابر گریست. کاش از روز ازل دوست نمی داشتمت، زیر لب زمزمه می کرد و مرا می نگریست. پا به پا کردم و در دل هوس ماندن بود، که تو گفتی که سر درد سرم نیست مایست. آتش خشم پر از قهر تو می گفت برو، جذبه چشم پر از مهر تو می گفت بایست. کاش ای کاش که بی واهمه می دانستم راز این چشم به خون خفته بیدار تو چیست. گل من بر تو چه رفته است که بر روی لبت دیگران خنده جادویی بی‌شایبه نیست. عاشقت هستم اگرچه هدفی بیهوده است، دوستت دارم اگرچه سخنی تکراری است. شعر من در قفس تنگ تکلف یک عمر زندگی کرد، ولی با نفس خویش نزیست. موفق باشید.